ما میدونیم سایه بازی در ایران بوده، نمیدونیم مردم معمولی بهش چی میگفتن. فکر میکنیم که عوام میگفتن سایه بازی، ولی توی متنای ادبی آنچه که داریم کلمات خیلی منشیانه، عالمانه تر، ادبی تر و احتمالاً چیزایی که مردم عادی به کار نمیبردن. میگفتن خیال بازی، یا میگفتن ظل الخیال، یا میگفتن خیال الظل. ظل یعنی سایه، خیال هم که میدونید یعنی خیال، که خودش در واقع به معنی پنداره یا پنداشته، سایه پندار. جز نام سایه بازی که دقیق ترین و سزاوارترین نام این نمایش در فارسی است و شاید برای همین ممنوع بود، دست کم 12 تا 15 نام دیگر میشناسیم که در طول زمان سایه بازی برای بازماندن به آنها خوانده میشد. میشه باور کرد که در زمان ساسانیان به سایه بازی سایگ واچیک میگفتند. از گذشته دور تا همین امروز دسته های از ایرانیان چادرنشین و کوچنده اند و میدانیم ریشه سایه بازی همه جای جهان چادرنشینی بوده. از فردوسی در شاهنامه خبریم که بهرام گور ساسانی 10,000 لوری یا کولی از هند به ایران کشید به رامشگری برای تهیدستان. گرچه فردوسی نمیگوید در این لوریان رامشگر که خوی چادرنشینی داشتند سایه بازان هم بوده اند یا نه، و انگار همین رامشگرانند که نظامی در 7 پیکر آنها را 6,000 میخواند. 6,000 استاد دستانساز، مطرب و پایکوب و لعبتباز. و لعبتباز در اصطلاح عصر نظامی هم سایه بازانند و هم عروسک بازان. اما نظامی نمیگوید این رامشگران از هند آمده بودند و نمیگوید لوری یا کولی بودند و گوید بهرام گور ایشان را گرد کرد از سواد هر شهری، یعنی حاشیه نشینان، و البته نه یک جانشین که چادر نشین و دورگرد، تا به هر جا که رخت کش باشند خلق را خوش کنند و خوش باشند. چرم سخته و پردخته را رنگ آستری می زدند تا تخت بماند و جمع نشود و با طرح و تصور مشخصی می بریدند و بعد پیکرک هر شخصیت داستانی را مناسب با خصلتش رنگامیزی می کردند تا میان انبوه پیکرک ها در اجرا آسانتر یافته شود. خیلی از پیکرک ها نمونه های عالی زیبایی در می آمدند. اینا دو بعدی هستند و سیاه‌وسفید دیده میشن. از پشت یک پرده این پیکرک ها به حرکت در میان، سایه های اینا روی پرده است. سایه ها از کالبد پیکرک خود فراتر می روند، آزاد از وزن و بزرگتر از خویش و برتر از زمین می گذرند و پیدا و ناپدید می شوند. مثل خواب یا آرزو ما هرگز پیکرک ها رو نمی بینیم و همیشه با توهممون اونا رو ادامه میدیم و سایه بازی منع شده اصلاً به دلیل همین قضیه وهم و به دلیل سایه بودن. امروز ما سپاسگزار اسدی طوسی شاعر هستیم که نزدیک به 1000 سال پیش در 5 بیت از سایه بازی روزگار خودش به ما خبر می‌دهد. گرچه در رعایت علمای قشری زمان و به رسم ایشان هر بهتانی به نظرش میرسد در 2 بیت نخست به آن میبندد. در نکوهش دلبستن به جهان گوید بتی است فریبنده و چرب زبان با درون اهریمنی که هر که پسندید بت پرست است و همبسته دیو. و ناگهان این بت اهریمنی را به استاد سایه باز مانند می کند و گوید چه چابوک دست است بازی سگال که در پرده داند نمودن خیال. 2 پرده بدین گنبد لاجورد ببندد همین گه سیاه گاه زرد، به بازی همین زین 2 پرده برون خیال آرد از جانور گونه گون. 2 پرده بسته در این لاجورد که یعنی آبی آسمون، یکی سیاه که یعنی شب، یکی زرد که یعنی روز. به بازی از این 2 تا نمایش بیرون میاره از جانور. جانور یا منظورش جانداره، چه انسان چه حیوان. میان مرگ اسدی تا مرگ حافظ 3 قرن بعد از سندی میدانیم که برخی عرفا هرگاه سایه بازی در خدمتشان و قول و حال و سماعشان بوده و آن مشکلی نداشتند. و در سند دیگری عارف سختگیری میبینیم نکوهش کنان بر مشایخ طریق که همانند سایه بازان از پس پرده اوهام بیرون میآورند و گوید سایه بازان بهند، زیرا که مقرند برای نان است و مقرند که باطل است.
مدحی شبیه زم که از هیچ سایه بازی حکم آزار یا خونی بر کسی نرفته است و نه برای ایشان برکات و خوارق نوشته اند و نه نامی مانده، زیرا هیچ سایه بازی جای نگفته است که این شغل عشق هنر باطل است. هنوز دور و بر ما در هند، در چین، در اندونزی یعنی بالی، جاوه مثلا، تئاتر سایه به طور قوی بین مردم و بین عامه هست. در ما از بین رفته. حذف شخصیت و جنم و بلند پروازی، تخیل و شاعرانگی و روح خلاقه، حذف حماسه و طنز و عشق و نقد و نقادی، حذف و طرد آفرینش های نو به نام بدعت، مرگ طولانی سایه بازی بود. هنوز که هنوزه در سنت فرهنگ سایه بازی هند و چین و آسیای جنوب شرقی همه بلدن چجوری این سایه ها رو گردوندن، همه بلدن داستان کهن تعریف کردن، همه نسل به نسل تماشاچی ها دارن میبینن. ما 7 قرنه که نبوده. زیر فشار تحجر و تعصب دم به دم به مرگ نزدیکتر شده تا پایانش همین قرن پیش. برای اینکه سایه در اسلام یا آنچه که به نام اسلام به ما گفته میشه، سایه، خلق هر چیزی که سایه داشته باشه حرامه. نقل قولی که میخونم از فرهنگ نظامه. میگه تصویر سایه‌دار به اصطلاح فقها صورت و پیکری است که از تابیدن آفتاب و یا روشنی دیگر بر آن سایه پیدا شود که نام دیگرش شبیه است و در شریعت اسلام ساختن چنین صورت حرام است. اول سخن شکر نفس، دوم امانم از اساس، والله که آزردم از جور هر نوع کس به کس. توتی شکر شکنم زندانی کنج قفس، شاخ گلی پژمردم از زهر تیغ خار و خس. یکی از بزرگترین فاجعه ها توی هنر ایران، هنر نمایش ایران اینه که هیچ ادیبی توی هنرهای نمایشی ایران کار نکرده. ما پس از این مدت دراز میخوایم یه تئاتری بذاریم که میخوایم اینو بازسازی کنیم. تجربه که ما میخوایم بکنیم تجربه نیست که هر روز و هر ساعت بشه کرد. نفس این که ما اصلا این تجربه رو میکنیم در 4-5 ماه یک جور مقاومت و یک جور اعتراض به آن قدرتیه که سایه بازی رو محو کرد. من سپاسگزارم از دوست فرهنگ دوستی که راه اندازی این کار گم شده از امروز ایران را به گردن گرفت و از هر که وی را در تدارک این کار دشوار همراهی کرد و از مرکز مطالعات ایرانی دانشگاه استنفورد که این کار یعنی تجربه بازیابی بخش گم شده‌ای از فرهنگ ایران رو پشتیبانی کرد. سپاسگزارم از طراح پیکرک‌ها که قدم در این راه ناشناس گذاشت به امید طراحی پیکرک‌هایی که شبیه هیچ سایه‌بازی دیگه‌ای در جهان نباشند. و از کسایی که موسیقی میان پرده ها رو به گردن گرفتن در جستجوی نواهای بی زمان مشخص. و البته از دو برخان این نمایش که بی هر کدومشون زیر و بم‌های نمایش تکنوا می‌شد و شاید از جبر زمانه این اولین همکاری زن و مرد در پرده‌خوانی متن کهنی باشه از سایه‌بازی ایران. 7 خط دید و نشد چشمش باز، خود ندانست که چون است آن راز. باز قرید پریدی به جهی، ناگهش رفت همه بی گنهی. رخ بگردید و به خود آمد باز، کینه باز آمد آز و تبهی. مهر وی در جان ایشان گرم بود، جان جانانه بدیشان زنده شد. پیکر جان سایه‌بازی در شیوه سنتی آسیایی
هنر نشسته یک پیکرک گردان بود و در اجراهای پردامنه تر حد اکثر همکاری یک نوچه یا شاگرد که پیکرک های مناسب را به وقت می رساند. در جانا و ولادور که شاید پیچیده ترین سایه بازی هر دورانی بود به 5 پیکرک باز نیاز افتاد. کی دارد امان از آن ابروی چشم فرمزن تیر آمدش است هیچ دیگی از آن نگاه نه ناگهان تیر پریدی آمد گوش از آن جیغ و آسیب آمد تیر در وای گذشته زبرش تیر شیدن زده ناف و کمرش با پری جیغ کشان سر بگریز دل سراسیمه از آن جنگ و ستیز خروشید 700 بر دیوان به زور یک باره حواسشان باگشتن با انتهای یخ سه تک آمد سه کمان گزیده به کف هر جیغ که خورد به تیرکی افروزه زد و باران شد در اون دشت کین سرخ آمد زمین با یک دفعه زور دیوان گریختم ممنونم از 5 داوطلبی که مثل خودم و همه همکاران بیش تجربه قبلی در این کار قدم پیش گذاشتند و با کوششی برآمده از شوق از بیگانگی با این نمایش به مهارت در پیکرک گردانی رسیدند. لاریرت پژوهشگر صاحب سبک سایه بازی کار با پیکرک ها به شیوه آسیایی را در 2-3 جلسه به 5 داوطلب نشان داد و ازش ممنونم. میگه که برای جنگ میگه اینجوری کنین اینجوری خب یه حاضر باش شاید خیلی واقع‌گرانه بود چون قرینه نیست چیز وسط استاد صورت خان بیا تا پرده گردانی کنی بر کرسی عزت نشین یک دم که سلطانی کنی گنج قناعت باز کن تا گوهر افشانی کنی. ما دوری کردیم از پوست شفاف خدنگ، توش یا توز، بایسته سایه بازی رنگینی که جا به جا در ایران صده ها رایج بود. ما به اصل و ریشه برگشتیم، سایه بازی سیاه و سفید. یک چراغ و یک پرده، همین و بس. سایه بازی ایران اصالتاً هیچ چیز برای پیشرفت کم نداشت. در جانا و بلادور ما تغییراتی را پذیرفتیم که حتی 7 سده پیش می توانست در ایران و سایه بازیان رخ داده باشد اگر پشتیبانی و آزادی بود. این مال همسر منه بده امتیاز بزرگ سایه بازی وهم تصویری آن است. سایه بازی نزدیکترین به خواب یا به رویاهای ماست. سایه بازی نزدیکترین به سینماست و از نظر تاریخی مادر آن. تصادف تلخ و ناگهانی تنها برش دهنده چرب درست پس از قرارداد تالار و اعلام زمان اجرا بحرانی سنگین و غیر قابل پیش بینی بود. گرچه همزمان آشکار شد که اگر هم شدنی بود باز آمادن پیکرک های پرشمار نمایش به شیوه دیرین با چرم زمانی بیش از گمان و هزینه بیش از هنگفت می برده و همکاران شتابان پی ماده‌ای مقواوار و مقاوم و برش صنعتی رفتند.
و گرچه سرانجام کار ساختن انبوه پیکرک های مانده بدین شیوه راه افتاد، ولی چنان دیر رسید که فرصت رنگ زدن برای آسان تر یافتن هر شخصیت میان آن انبوه همرنگ نبود. سپاسگزارم از دوستی که به شیوه کهن پیکرک های چرمی را مناسب شخصیت هاشان رنگ زد و همچنین ممنون از دوستانی که سرانجام در آماده کردن فنی طرح‌ها برای برش به یاری آمدند. ممنونم از تک تک گروه فنی ضبط این نمایش که برکت همان است که ما پس از این همه سال از نو اجرای این نمایش و پشت صحنه آن را می‌بینیم. اوکی 1 2 3 بلادور رخت سفر بپوش، آه از برادران چاره را بکوش. وک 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 وک. دیو به تیر آتش چکه ها شد از باران، دینگ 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 دینگ. چه کنم چارش نشود جگرم پاره، خورده ام تیری قد داره، مرده منگاره خون من به به زده فواره. تو بگو چاره خود شدم خلتر مثل خلواره، چاره چمچاره. یک بار کی در نگاه خود حسین می شود، از ترس خود روحی دست به کارش به زنجیر می شود. ای کلیه این چه آب می شود. And when the narrators are here, they make this could be at least or most about the others. And only have this one. As محسن از بیرون بیاید. Okay. یه دفعه دیگه بیاین. Great. چقدر خوبه حسین، سایتش عالیه. اینها را همینجا داشته باش تا برگردیم به 3 روز پیشتر که بلادور به تازیانه به اسم خود پریدی به جهید هوا برخاست. چهار شخصیت اصلی جانا و بلادور 4 گوهر هستی فرهنگ کشاورزی کهنند: آب، خاک، باد، آتش. جانا و بلادور نام 2 خواهر است، نمایانگر آب و خاک، و 2 برادر، دروای و تشنگان، نمایانگر باد و آتش. در گیتی شناسی کهن فرهنگ کشاورزی تصور می شد که هستی از پیوند و ستیز، کشش و پرهیز، همیاری و گریز این 4 گوهر است که برجاست. جانا و بلادور اسطوره زمان بی زمانگی است، یعنی پیش از زمان شناخته، و نباید آن را به چشم اخلاقیات رایج روز نگاه کرد. فرض ما این است که جانا و بلادور در یک مجلس عروسی بازی می شود. جشن عروسی در شادی بر پیوند و زایندگی است. پس به شگون این آیین جانا و بلادور در ستایش نیروهای باروری و نبرد آنها با نیروهای تباه کننده زندگی است. ما صورتخوان زن رو بر صورتخوان مرد افزودیم. دور است بلادور افتاده دلم شور، نه خنده و نه سور، سوتن همه با کور. چه آمده بر ما سرما شده پرزور، نالم 2 برادر دورن و یا گور. یکی باد سواری بر باد روی بور، یکی توسن آتش در زیر و رخش سور. همچنین در جانا و بلادور جای پهلوان عوض شده. در اسطوره دیو خشکسالی زنان را می رو باید و پهلوان به رهایش آنها می رود. در جانا و بلادور پهلوانانند که دیو خشکسالی رو بوده و زنی به رهایی ایشان می رود.
در سایه بازی کهن پیکرک باز زن منع بود و شاید حتی تماشاگر زن مگر دزدان از سر دیوار و پشت پنجره. در جانا و بلادور 3 تن از 5 پیکرک گردان زنند و به مهارت هر مردی. هر که در کومه تپیده، مرغ در لانه کپیده، سگ به سوراخی چپیده. گرسنه سگ لرزه میزند همه کس، دریغ که خنده و جیغی نیست جز کفتار و کرکس و شبکور. میگوید با درخت جان به لبم، تنهای جهان شدم، تا به بیش از اینم نیست. هر شب دیوی به خوابم میدود، 7 سر دارد به جای سر، 7 جان دارد به جای جان. از خواب میپرم اگر خوابم، کلاغی بر شاخ میغارد به غاریدن خویش. برادرانت اسیر ویند. نه، تیری افکندم به قله دروام، تیری به کوه تشنگان، تیری افکندم سوی زمین بر در باغ پردیس پیش پای جانان. هیچ پاسخی. پرنده پیک مرده است. خواهرم جانانه جان باغ پردیس است، باغی که دیو و دد را نمیرسد از در و دیوار بگذرند. گفتش جانا در داو و دریغ از تو پنهان نیست. آن 2 یل در وای و تشنگان هر یک آمدند از دری، از سرما شکست جان تا مغز استخوان، پشت و تا رنگ باخته ناتوان. راهشان به کجا؟ قلعه یخین، جنگ دیو جادوان. ماه یخ زده و ستاره افسرده، برادران در خوابند، به خوابی که خواب نیست، به مرگی با خوابهای بد، به خوابی که مرگ خود در آن میبینی. 7 خط تو را میجوید و من، جانا و بلادور، تو که جان باغ پردیسی و مرا که بر چشمه جهان نگهبانم. دیو را خشکی باغ تو آرزوست، باغی که در آن درخت نخستین است. این جهان پنبه و برفش خوزه، یخ زده آب یخ اندر کوزه. مردگی تی و نهان هر امید، می فزاید به بلا هر روزه. چند نالم من از این ویرانی، چیست سود من از این اندوزه. زمین مثل آینه صاف، لرز لرزان پا می کشید بلادور در بوران. دیو باد در او پیچان، به خنده غول بیابان. دم از سینه در آید، یخ میزند توی هوا، از نفس رفته بینوا. سوز میزند تخت سینه‌اش، با او چیست کینش. هیولایی پیدا شد همچین، از هوا آمد یا زمین. گفت اسمم دیو رکیک، شکمم همچون خیک. پنجه بلادور یخ زده، دسته شمشیر را نمی گرفت. دیو رکیک سمکوبان و شاخ و شانه کشان، گرد او چرخید و یک بار گرازی شد. بلادور پاکشان و مویان بر سر زانو گریخت. از کولاک دستی مردینه در آمد، به یک قو شماغ بر فرق گراز زد. گراز 3 معلق و 1 زوزه.
مستم بنده پریدی و جهی، خود همی ساخته چون سر به سهی. تا پریدیو ز خود مستم کرد، بنده و بندی در بستم کرد. در من افکند یکی قلاده، گردنم خفت همی افتاده. گفت گوش می نکنی از این پس، مگر آن روز که فرمایم بس. می گریزند ز تو مهرویان، مگر آن روز که واگشت جهان. خبر افتاد که دلبر آمد، خود همه با گل و زیور آمد. در خود افتاد پریدی به جهی گشت ماننده بدان سر به سهی. گر نبودی به گلو چنبرش، کی گرفتی به جزو یک سرش. دلبرم مازه همه پنهان شد، وان پریدیو به ره تابان شد. قولکی آمد و از دلخواهی، برد بر دوش بت درگاهی. برآمد تا گرم تر آمد به نوازش، گفتش که سر آمد. تن زنده بدو شد چون آمدشان هور، باز از پس رنجی مهمان چنان سور. رگ رد شد دوباره دل گشت سواره، جنبید تن و جان دیو از شکاره. در وای و بلا دور چون شیر پی گور، بودی چه کرشمه ای آه و نباچه. افتاده به بازی دلبند نوازی. این گفت چه لوسی، آن گفت عروسی. گفتش که چه پیگیر هرگز نشوی سیر. گفتش که به پیکار خوش میبریم بار. تا تنگ گرفتش بوسید لب یار، یادش نز مرگش انگار نه انگار. یک بار خروشی درخواست از شیدان و دمان، لب خون در دیوان افتادند که این بدنامی از خود پاک کنیم. دردان خروشان به کین بر باره نشست، بدان دل شکسته دیوان را شیشه جان می شکست. خروشید 7 خط بر دیوان به زور یک باره، هوار کشان واگشتند با نیزه های یخ. 3 تکاور 3 کمان گزیده به کف، هر تیر که خورد به دیوکی افروزه زد و باران شد. در آن دشت کین سرخ آمد زمین، 1/3 زور دیوان گریختند، با 2/3 زور سرنگون افتادند، با همه زور شکست جان دادند. شاخ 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 و شاخ شاخ. بلادور بر بهادر باز آمد و گریست. آب میشد برف های داغدار، میشدن لبخند باغ و باغدار. جانم بیا جانم بیا، ای جان جانانم بیا، ای ماه تابانم بیا، ای بر تو نالانم بیا. دستم بگیر افتاده، جان پای جانان داده، بر اشک سوزانم بیا، ای درد و درمانم بیا. نیاید جدایی چشمی گریان نباشد،